جوان مردی و آزادی و ایمان، ای کشور آزاد دلان ایران ایران. ز آغاز جهان مأمن احرار تو بودی، مأوای بسی مردم هوشیار تو بودی، در نهضت هر قوم علمدار تو بودی، هر قافله را قافله سالار تو بودی، هر سلسله را دست تو شد سلسله جنبان، هرگز نشود نام تو آمیخته با نن، بر شیشه اقبال تو هرگز نخورد سن، دانم که به رو بحث فتن عرصه کنی تن، ای ملک همانی تو که شیران قوی چنگ از هیبت مردان تو بودند هراسان، گیرم که 200 لشکر غارتگر خونی آگرد به پیکار تو با هیبت چنگی، گر تیر ستم بارد و رگبار بلاخی، یا مرگ به سویت بزند نرک بگری، سرباز تو هرگز نکند پشت به میدان.